شوخ طبعی یکی از لذت‌های زندگی است که روش تأکید جدی در حوزه متون اسلامی شد. امام کاظم علیه السلام خاطره یا نقل میکنن که میفرمایند یه اعرابی بود، عرب بادیه نشین، کان یأتیه الاعرابی، مکرر این میومد خدمت پیامبر اکرم و هدیه هم برای پیامبر اکرم میآورد. مثل ما که از جایی میریم هدیه برای حضرت میبریم، برای کسی میبریم، از اون منطقه خودش که میومد هدیه هم برای حضرت میآورد. بعد جالبه فیهدی له الهدیه، هدیه را خدمت حضرت میداد. ثم یقول، سپس میگفت که عرض کنم که اعتنا ثمن هدیتنا، پول این هدیه ما لطف کنید به ما بدید. حالا یه عرب ساده دلی از بیابان اومده، بعد پیامبر اکرم این قضیه رو که این اتفاق میفته خندهشون میگیره. فیضحک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. حالا یه چیزی هم به اون طرف میدادن و میرفت، هدیه آورده، پولش هم به اصطلاح طلب میکنه. این خود این قضیه برای عرض کنم که پیامبر اکرم مایه خنده میشد، مایه سرور میشد. و کان ازق تمه، جالب این است که هرگاه پیامبر اکرم غمگین میشدن میفرمودن که ما فعل الاعرابی، یادتون اون اعرابی چه کار کرد میکرد که میومد این میگفت مثلا پول هدیه ما رو هم برید، لیته اتانا، ای کاش الان بیاد دوباره. یعنی وقتی که غمگین میشدن که انسان روحش بسته میشه احتیاج به یک نشاط داره، این نشاط یکی از عواملش بحث خنده و شوخی کردن. لذا در همین محدوده بحث خنده درمانی البته چیز درستیه، منتها من به نظرم میرسه که خنده درمانی خیلی داره افراط میکنه. چون شما اگر برید روایات شوخی و مزاح را ببینید حد داره شوخی و مزاح. مثلا میگن قهقه زیاد قلب را میمیراند، این را هنوز دانش روانشناسی بهش نرسیده. ما که بنا نیست هرچی اونها گفتن بگیم بله چشم درسته. اگر در حوزه مطالعات اسلامیمون چیزهایی داریم ما اینجا برامون معیار هست. مطمئن باشید اگر تحقیقات اونها هم درست عمل بکنه یه جایی میان خودشون باز به این حدی میزنن که اون قدم که میگن آدم همیشه نباید بخنده، خنده با اون ویژگی هایی که به قهقه منجر میشود قلب رو میمیراند. قلب که میرانده شد در آینده شادکامی را از بین میبرد. شادی لحظه‌ای ممکنه برای من به وجود بیاره اما شادکامی پایدار را از بین میبره. این از قیودی هست که در مورد شوخی داریم که من فرمولش رو بعداً عرض خواهم کرد. حالا شما اگر دیده باشید مثلا کتاب میزان الحکمت اگر نگاه کنید باب ضحک و مزاح یه جاهای حد داره، میگن این قدر خنده باید یه جاهای محدود باشه، یعنی باید رعایت شده و با ضوابط خودش باشه. اگر از اون خارج بشه دیگه دوباره مشکل ساز میشه و به عاملی بر ضد شادی و شادکامی انسان، هم شادی های لحظه‌ای و هم شادکامی پایدار تبدیل خواهد شد. جالب امام علی علیه السلام یه سیره ای رو باز از پیامبر اکرم صلوات الله و سلام علیه نقل میکنن که میفرمایند کان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، کانه یعنی همیشه اینطوری بود که وقتی میدیدن یکی از اصحابشون غمگین است لیسر رو ببینید مسرورش میکردن. به چه وسیله مسرور میکردن؟ به وسیله مداعبه. یعنی چی؟ شوخی. به وسیله شوخی حضرت او را مسرور میکردن. پس ببینید شوخی سرور به وجود میاره، سرور نشاط به وجود میاره، برانگیختگی و اون بست نفس رو برای انسان به وجود میآورد. و بعدم میفرمودن که کان یقول، مکرر این جمله را میفرمودن. ببینید این که عرض میکنم فانتزی نیست، در فرهنگ اسلامی اینجا هست. کان یقول ان الله یبغض المعبس فی وجه اخوانه، خدا دشمن دارد، بغض دارد نسبت به کسی که چهره ترش میکنه در روی برادران دینیش. بعد دیگری که در روایات مورد توجه قرار گرفته بعد بویایی انسانه. به هر حال بویایی هم بخشی از وجود ما انسان هاست. اگر اون بویایی هم اون لذت و سرور خاص خودشان نداشته باشد نشاط انسان در مجموع کامل نمی شود. در روایتی هست از پیامبر اکرم که حضرت میفهمند که الطیب نشره، طیب یعنی چی؟ بوی خوش. عطر نشره است. نشره یعنی چی؟ بله مایه نشر است، از همون نشر میاد. جالبه بدونید چون یه روایت بعدی هم داریم این واژه نشره در موردش اومده، یه توضیح من در مورد این نشره بدم. عرب در اون فرهنگ جاهلی وقتی که الان هم البته ما تو جامعهمون گاهی از وقتا این چیزا وجود داره، هر کجا این وجود داشته باشه نشانه فرهنگ جاهلی، الا زمان خیلی مهم نیست.
در زمان جاهلیت قبل از اسلام وقتی که دوچار این تنگناهای روحی و روانی می شدن، می رفتن سراغ این چیزهایی که ما حالا بهش میگیم جادو و جنبل و نمیدونم تعویض نوشتن و چیزی دعا نویسی و اینجور چیزها، یک کارایی می کردن که به قول خودشون این جن زدگیشون باز بشه، نشره پیدا بکنه. یعنی اون به اصطلاح میگن سحر کردن، جادو کردن، نمیدونم یه مشکلی به وجود اومده، گره خورده به روح و روان، اون کارا رو که میکردن، یعنی میرفتن سراغ مثل جادو و جنبل و فرض کنید که دعا نویسی و اینجور کارها، مثل همین خرافاتی که الان هم وجود داره، تا روحشون باز بشه. به این کار میگفتن نشره. یعنی چی؟ یعنی چیزی که ما را باز میکنه، نشر میده روح ما را. خب فرهنگ اسلامی که اومد، پیامبر اکرم فرمودن، بعد امام صادق علیه السلام بعداً 10 تا چیزو شمردن، گفتن بابا جون مشکل شما جن گرفتگی مثلا نیست، نشره شما تو اینجور چیزاست. شما بوی خوش کم استفاده میکنید، روحتون گرفته است، بوی خوش استفاده کنید حل میشه. یه چقدر تفاوت دید وجود داره. جن زدگی و نمیدونم دعا نویسی و اینها نیست. شما نشاطتون تو ابعاد مختلف وجودیتون کمه، اینا درست بکنید نشره به وجود میاد، نمیخواد برید سراغ دعا نویسی. لذا اینه شما مثلا پیامبر اکرم بخش مهمی از، میگن بیش از اونی که خرج خورد و خوراکشون بکنن خرج تیب میکردن، عطر میکردن، بوی خوش استفاده میکردن. خود این بوی خوش برای انسان نشاط میاره. شادی‌های 10 گانه‌ای را امام صادق علیه السلام برمی‌شمارند که هر کدومشون به یکی از ابعاد وجودی ما انسان‌ها برمیگرده. مثلا المشی، پیاده روی. پیاده روی از چه جهت برای انسان نشاط میاره؟ خود تحرک بدنی نشاط میاره. این که انسان یک جایی همیشه نشسته باشه، این بی تحرکی جسم روی بی تحرکی روح انسان هم تاثیر میگذاره. لذا پیاده روی و تحرک بدنی خودش یکی از عوامل نشاط در وجود انسان. و رکوب، سوارکاری. حالا من اینا هنوز نمیدونم این سوارکاری آیا فقط اختصاص به اسب داره، چون اسب سواری خودش یک تحرک زیادی داره، یا اینکه قابل تعمیم به الان هم هست که مثلا بگیم ماشین سواری هم یکی از چیزهایی است که لذت بخش برای انسان ها. نمیدونم، این باید یه مقدار بررسی بیشتری در موردش صورت بگیره، ولی به هر حال در اون موقع بحث رکوب، البته قطعا سوارکاری با اسب نشاط بیشتری میده، تحرک بیشتری داره. خود آدم روی ماشین که نشسته فقط پدال و فرمونه دیگه، چیزی بیشتر از این که نیست، اما اسب سواری یک نشاط بیشتر و تحرک جسمانی بیشتری هم برای انسان داره. ول ارتماس فی الماء یعنی چی؟ من عمدن اینو پرسیدم. شنا معنای ارتماس فی الماء نیست. ارتماس یعنی بدنمون رو آب فرا بگیره، این غیر از شناست. توی خود همین حوزه روانشناسی مثبت‌گرا هم آقایانی که کار میکنن گاهی از وقتا میگن عوامل نشاط و لذت ها چند بعدی ممکنه بشوند. ببینید همین که اون لامسه انسان با آب تماس پیدا بکنه، خود این لازم نیست که ما حتما شنا هم بکنیم که تحرک بدنی داشته باشیم. خود همین آب که بدن ما را فرا میگیرد نشاط برای ما وجود میاره. یعنی از حس لامسه ما یک نشاط به بدن انسان وارد میشه. لذا گاهی از وقتها، البته بهترینش همون فرو رفتن در آبه، ولی گاهی از وقتها دوش گرفتن به انسان رو به حال میاره. حالا اگر انسان داخل استخر بشود، غیر از اینکه بدن با آب تماس پیدا میکنه، شنا هم بکنه که یک ورزشه، این 2 برابر میشه. یعنی هم بعد تحرک را دارد و هم ارتماس فی الماء را داره. بعد توی حالا اون بحث‌های روانشناسی مثبت‌گرا هم میگن اگر این دسته جمعی و با دوستان باشه باز نشاط و افزایش میده. یعنی از 3 جهت به انسان به اصطلاح تاثیر میده. و نظر الی الخضره، نگاه به مناطق سرسبز. این
از چه بعدی نشاط رو در ما وجود میاره؟ بینایی. بله، لذت بینایی است برای ما. این بعد وجود ما انسان هم باید نشاط پیدا بکنه. ببینید امام صادق علیه السلام میفهمن که نشره شما تو این چیزهاست. باز میشید، لازم نیست به دعا نویسید، جن زده نشدید، اینا رو ندارید. والاکل و شرب، خوردن و آشامیدن یکی از لذت هاست. البته شکم پرستی تو اسلام نشده، اما خوردن و آشامیدن یکی از لذت هاست. شما نگاه کنید تو سیره معصومان صلوات الله علیهم اجمعین متفاوت هستن. برخی از معصومین از یه غذای خوششون میاد، برخی دیگه از یه غذای دیگه. ما گاهی از وقتا اینو میبریم خیلی مقدسش میکنیم، میگیم پس این غذا خیلی خوبه. نه آقا، امام فلان مثلا سلیقه‌ش این بوده، از این غذا خوشش میومده. این که دیگه بحث دینی نیست که حتما پس بقیه هم باید اگه میخوان مؤمن باشن از این غذا خوششون بیاد. که متفاوته. شما این کتابایی که طب الائمه هست مثلا نوشته شده نگاه بکنید، میگن پیامبر اکرم از این غذا خوشش میومد، مثلا امام صادق از اون چیز خوششون میومد. اکل و شرب، خوردن و آشامیدن، شکمبارگی نه، اما خودی لذت اکل و شرب. حالا شما برید ببینید در هر باره هر کدوم از اینها چه آدابی وجود داره. خوردن و آشامیدن که بخواد خیلی خوب صورت بگیره، جای خوردن و آشامیدن مفید و مؤثر در ما باشه، چقدر آداب در اسلام داره که از اون مضراتش کم بکنه و به انسان هم قوت بده هم نشاط بده. ببینید هر کدوم از اینا فصل جداگانه پیدا میکنه.